آزمایش شعبده‌گونه‌مون با این بطری‌ها انجام میگیره. در واقع یکی از این بطری‌ها بطری معمولی هست و یکی از این بطری‌ها بطری شعبده بازی هست. همونجوری که عزیزان می‌بینید در این بطری‌ها آب ریخته شده که به مقدار آبشون هم اضافه‌تر کنم. این بطری اول به عنوان بطری معمولی و به عنوان شاهد نریز ببین عزیزان به فرمان من عمل نکرد. اما این بطری رو وقتی من کج میکنم در هنگامی که آب از اون در حال ریختن هست بهش فرمان بدم از ریختن باز میسته. ملاحظه فرمایید. بریز بریز نریز. خب عزیزان می‌بینید بسیار جالب این بطری در واقع به فرمان عمل میکنه و ریختن آب از اون میتونه در اختیار ما باشه.